هموطنان عزیز، جای خوشبختی است که امروز در جشن چهارشنبه سوری و همچنین سال نو با شما و همراه شما هستم. شما که همه زردی ها رو به آتش چهارشنبه سوری میسپارید و سرخی رو از اون میگیرید. عید امسال با سال روز شهادت حضرت علی علیه السلام مصادف شده و به همین خاطر ما نوروز رو با چهارشنبه سوری درآمیخته و پیشاپیش به استقبال اون می رویم. از همکنون حلول سال نو رو به شما هموطنان آزاده و شریف تبریک می گویم. یا مقلب القلوب و الابصار، یا مدبر اللیل و النهار، یا محول الحال و الاحوال، حول حالنا الی احسن الحال. ای برگرداننده و تغییر دهنده قلب ها و دیدگان، ای تدبیر کننده شب و روز، ای دگرگون کننده حالت ها و نظام ها و حاکمیت ها، حال ما و مردم ما را به نیکوترین احوال که آزادی و حاکمیت جمهور مردم ایران است دگرگون کن. با صمیمانه ترین تبریک ها به همه شما و با امید و یقین به پیروزی پرشکوه آزادی. اگرچه زندگی مردم ما هر روز با گرانی و بیکاری و بیخانمانی و انواع مصائب در هم کوبیده می شود، اگرچه زیر فشار سرکوب و زنستیزی و تبعیض به سطوح آمده اند، اما خلق ما به نشانه ایستادگی و استواری در برابر ضحاک زمان ایام نوروز را گرامی می دارد. کارگران، پرستاران، بازنشستگان و معلمان به جان آمده که هرگز خیابونها را از اعتراض و عصیان خالی نمی کنند، مادران و بستگان شهیدان راه آزادی، زندانیان با سه‌شنبه های نبع اعدام، کانونهای شورشی که ظلمات میهن رو با پیکار و از خودگذشتگی روشن می کنند، مجاهدان اشرفی و اشرف نشانها در همه جا و شورای ملی مقاومت ایران که اکنون وارد 44مین بهار خود می شود، و مسعود با کلام زیبنده‌اش که خجسته باد سال شورش و قیام برای گسستن بند از بند نظام. هموطنان، سال 1404 مبشر روز و روزگار نوینی در جامعه و تاریخ ایران و در سرنوشت ایران و ایرانی است. دوران تغییر است. 1403 انباشته از ضربه و شکست برای رژیم ولایت فقیه بود. باشد که سال 1404 آکنده از پیشروی و پیروزی برای مردم ایران گردد. آری، زمان خانه‌تکانی بزرگ در ایران فرا رسیده است. ضحاک عمامه به سر با 1142 اعدام ثبت شده در این سال با تمامیت رژیمش کهنگی و سیاهی این زمستان طولانی اند. به جایش دوران فرخنده‌ای فرا می رسد. روزگار حاکمیت مردم، گلستان آزادی و عدالت، بهار استعدادهای قتل عام شده و فصلی که در آن 100 گل و 1000 گل می شکفد. آری، با برپادارندگان انقلاب دموکراتیک مردم ایران زمان خانه‌تکانی بزرگ فرا رسیده است. عید امسال عید تغییر در مسیر انقلاب است. در شروع سال قبل گفتیم که سال 1403 سال به محاصره درآوردن رژیم آخوندی است و دیدیم که در این سال تکیه‌گاهش در منطقه سرنگون شد و به هژمونی خامنه‌ای
ضربه بزرگی وارد شد. نیروی نیابتی اصلیش از کار افتاد، پایگاه اجتماعی اون دچار گسست و وارفتگی شد و حالا بر سر دوراهی خودکشی یا مرگ قرار دارد. اما در جبهه خلق و در جبهه مقاومت و قیام و سرنگونی دوران اعتلاع کانون شورشی و رزم و نبرد در شهرهای شورشی است و زمان شکلگیری قیام سازمان یافته. راستی چه مژده‌ای از این بهتر که در جامعه ما موقعیت انقلابی برای سرنگونی این رژیم فراهم شده است. فصل امروز فصل پرواز است، فصل آغاز رویش برگ است، فصل پیکار با قساوت خاک، وارهیدن ز پنجه مرگ است. واقعیت این است که هیچگاه رژیم ولایت فقیه تا این درجه ضعیف و درمانده نبوده است. هیچگاه مثل امروز بیراه حل نبوده و این زبان حال ایران زمین ماست. خیز که دوران ماست. بگذارید مثل 2 سال گذشته باز هم در محاکمه غیابی هفتگی مجاهدین علیه مقاومت و انقلاب کیفرخواست صادر کنند. راستی چه افتخاری بالاتر از کیفرخواست‌های بیوقفه شاه و شیخ علیه ما. دادخواهی و کیفرخواست خلق قهرمان و مردم آزادی ستان علیه رژیم هم ادامه دارد و عاقبت نور و روشنایی بر تاریکی و ظلمت غلبه می کند و پیروز می شود. در همین بیدادگاه یک کارشناس رژیم از یک آیت الله به اسم انواری که در زندان شاه بوده نقل قول می کرد که مسعود رجوی در زندان ساواک شاه می گفت جنگ ما جنگ اسلام مجاهدین با اسلام خمینی است. یک بار هم از قول خود من در این دادگاه گفتند که ما خدای آخوندها را از روز اول قبول نداشتیم. من گفتم و تکرار میکنم که آخوندها دین فروشند، بدترین دشمن اسلامند و خدایشان بت خدای شکنجه و اعدام است. و خوشا مجاهدین که اسلام ولایت فقیه را مایه ننگ و نفرت همگان کردند. دین اعدام و قتل عام، دین چپاول و دروغ و دین دست و پا بریدن آخوندها به گور تاریخی خود روانه شده. حالا وقت آن است رژیمی که هم در ایدئولوژی عقب مانده و ارتجاعی خود و هم در استراتژی ضد انسانیش شکست خورده به زیر کشیده شود. بعد از 46 سال، این هم 46 سال پر درد و رنج برای مردم ایران، در این مهمترین و خطیرترین فاز تعیین سرنوشت ما به جامعه بیتاب آزادی متکی هستیم. ما به آن انرژی انفجاری عظیم نهفته در دل این جامعه پشتگرمی. ارتش بیشماری از دختران و پسران آگاه، میلیون ها کارگر و زحمتکشی که از دل و جان خواستار تغییر و سرنگونی اند، هزاران هزار نفر متخصص و کادرهای با تجربه فنی، درمانی، آموزشی که در جبهه ضد رژیمند و میلیون ها ایرانی دور از وطن با صفی طولانی از دانشمندان و صاحب نظران دلسوز که همه نیروی آزادی و آبادی و پیشرفت ایران فردا هستند. همه آنهایی که نه شیخ و نه شاه و نه دیکتاتوری، بلکه آزادی و یک جمهوری دموکراتیک میخواهند. بله، ایران ما برای آزادی و برای ساختن ایران بعد از سرنگونی رژیم همه چیز
در اختیار دارد، هم یک جایگزین پر اعتبار یعنی شورای ملی مقاومت و هم یک خلق به پا خواسته. استبداد دینی با همه شرارت‌هایش باید ریشه کن شود، از شکنجهگاه‌ها و پاسدارخانه‌ها تا برنامه بمب اتمی آنها. خامنه‌ای در سخنرانی چند روز پیش خودش برای عوامل رژیم در دانشگاه‌ها با ترس و لرز قصد خودش رو برای ساختن سلاح اتمی حاشا کرد. اگر این ادعا دروغ نیست که هست، پس در این 30 سال بیش از 2 تریلیون دلار از دارایی مردم محروم را به چه دلیل خرج برنامه اتمی کرده اید؟ در حالی که این برنامه شوم حتی 2% برق مورد نیاز کشور را تامین نمی کند. حالا در تابستان و در زمستان زندگی و آموزش و درمان و تولید و کسب کار مردم به خاطر کمبود برق در تعطیلی و بحران فرو رفته است. مردم ایران برانند که این بساط باید جمع شود. از سالها پیش گفته ایم و تکرار میکنیم: یک ایران آزاد و غیر اتمی با جدایی دین از دولت و یک جمهوری دموکراتیک عاری از شیخ و شاه. در مقابل شرارت‌های رژیم جامعه بین‌المللی نباید بیش از این در فعال کردن مکانیزم ماشه تعلل کند. این رژیم تهدید صلح و امنیت جهان است و باید ذیل فصل 7 منشور ملل متحد قرار بگیرد. راه حل قطعی اما برای تروریسم و جنگ افروزی آخوندها و برنامه بمبسازی اتمی آنها سرنگونی رژیم توسط مردم ایران با مقاومت و قیام و ارتش آزادی است. مبارزه مردم ایران برای سرنگونی رژیم و نبرد کانونها و جوانان شورشگر با سپاه پاسداران یک وظیفه میهنی و حق مردم ایران است و جهان باید آن را به رسمیت بشناسد. آری، نوروز سیاسی و اجتماعی ایران در راه است. بهار انقلاب و آزادی را باید شکوفا کرد. این تعهد و رسالت بزرگ ماست که برای آن می جنگیم و می میریم تا ایرانمان را پس بگیریم. سالی که می آید سال برخاستن و توانستن است. سال 1404 فرخنده و مبارک باد.
همه شما که این روز بسیار بسیار گرم و آتشین رو برای ما تدارک دیده اید، هم در اینجا، هم در اشرف 3، هم در سراسر شهرهای ایران. درود درود درود. به همه شما رسیدن سال نو و آغاز سال 1404 که در راه است مبارک باد. بر همه هموطنانمون در سراسر شهرهای ایران، بر همه شورشگران و کانونهای شورشی در سراسر شهرهای ایران، بر همه اشرف نشانها در سراسر شهرهای دنیا، در اینجا و در هر کجا که هستید، بر تک تک اعضای شورای ملی مقاومت ایران در اینجا و در هر کجا، این دیرپاترین ائتلاف سیاسی تاریخ ایران، همچنین سال نو که در آستانه اون هستیم، بر مسعود راهبر این مقاومت مبارک باد. بر همه مبارک. او که طولانی ترین، بغرنج ترین و خونین ترین نبرد نزدیک به 5 دهه رو در تاریخ مردم ایران هدایت کرده. درود بر اون و درود بر اون و مبارک باد. و درود و هزاران درود بر صف طولانی از مادران شهدا، خانواده های اونها که در این سالیان با تمام قوا برای عدالت خواهی خون بهترین فرزندان ایران همواره قیام کرده و بر علیه این استبداد شویدند. در جلوی این صف عزیز ما، عزیز رضایی اینجا حضور داره. درود بر عزیز. در هنگام دیدار با عزیز امروز بهش گفتم که درود بر این عزم و اراده، علی‌رغم اینکه من ازشون درخواست کرده بودم که تو این هوای سرد تشریف نیارن و جا به جا نشن، با این حال مثل اینکه هیچ چیز و هیچ کس نمیتونه مانع این عزم و اراده، این جنگاوری و این حضور در همه صحنه ها باشه. درود بر عزیز با 3 سال زندان و شکنجه‌هاش در زمان شاه و چند دهه مقاومت جلوی استبداد دینی که منجر به شهادت بسیاری از فرزندان خودش و فرزندان مردم ایران شد. همچنین درود بر مادر ابراهیم پور، دارم میبینمش اینجا، مادری که با دستان خودش فرزند شهیدش رو در باغچه خونه خودش دفن کرد، زیرا میخواست پیکر به شهادت رسیده فرزندش رو از دست ایلقار خمینی به در ببره. درود بر این عزم و اراده این مادران. و من فکر میکنم که چنین مادرانی، چنین زنان قهرمانی بیش از 5 دهه است در تاریخ مبارزات مردم ایران هستند که جلوی 2 دیکتاتوری ایستادند و این چنین این رژیم رو خوار و خفیف و درمانده کردند و الان صفی طولانی از دادخواهان در سراسر ایران و در سراسر جهان از این جلوداران و الگوها انگیزه میگیرند. همچنین میخوام درود بفرستم بر زندانیان سیاسی که در این شرایط بسیاری از اونها در وضعیت بسیار بسیار خطیر قرار دارند. تعدادی از اونها زیر اعدام هستند ولی همچنان با عزم و اراده ایستادند و میگویند ما بر سر جان خود چانه نمیزنیم. درود بر همه اونها.
همچنین صف طولانی از زندانیانی با بیش از 25 سال سابقه ولی مستحکم در مقابل این رژیم. از اینجا به همه زندانیانمون درود میفرستیم، آرزوی مقاومت هرچه بیشتر. درود بر همه اونها. و درود بر کانونهای شورشی که در سراسر ایران دیوار اختناق و شب را هر روز و هر شب می شکنند و لرزه بر اندام دشمن می اندازند. هر روز فعالیت های اونها، تهاجمات اونها، حضور اونها پررنگتر و از اون طرف دشمن خار و خفیف چه باید بکند با این نسل جدید به پا خواسته که هیچ چیز نمیتواند آن را متوقف کند. و باز از همینجا دلم میخواد در این روزها یاد همه مردم تحت ستم که الان حتی لقمه نانی برای سفره خود ندارند، شیرینی و میوه و تنقلات و اینجور چیزها که قانون سفره 7 سین و عید ایرانیان بوده که جای خود برای مینیموم های زندگی معمولی، آب، برق، دارو، نان، اونها مستعصلند. وای به این رژیم که مردم ایران را علی رغم که روی دریای نفت و گاز هستند این چنین به این وضعیت بحرانی رسانده. ولی مردم ایران بدانند که پیشتازان اونها در شهر شرف، در شهر اشرف 3، در سراسر ایران در کانونهای شورشی و در سراسر جهان در لباس اشرف نشانها عزم جزم کردند که رهایی و خلاصی اونها را از شر ملاهای زن ستیز، ضد بشر و مردم ستیز هرچه سریعتر خلاص کنند. و با درود به خواهران و برادران گرامی و عزیزم در اشرف 3، شما که خود تجلی نوروز، نویی و خجستگی هستید، شما که میدانید باید نوروز و خجستگی رو آفرید. عالی. شما میدانید همه چیز با میتوان و باید به دست می آید. پس سال 1404 را هم شما باید به سال سرنوشت تبدیل کنید، زیرا در حال حاضر شرایط انقلابی در جامعه ایران فراهم است، موج میزند و همه در سراسر دنیا و در سراسر ایران اون رو مشاهده میکنند. بنابراین با درود و 100 درود و هزاران درود بر شما، برای همه جانفشانی ها، فداکاری ها، مایه گذاری ها، این در توان شماست، در عزم و اراده های شماست و همچنان که خودتان میدانید در شعارتان، یعنی میتوان و باید، میتوان و باید قدری رقم بزنید امسال که مردم ایران را از شر ملاها خلاص کنید و میتوان و باید فطر رهایی را به فطر رهایی مردم ایران از شر ملاهای دین ستیز و مردم ستیز تبدیل کنید. درود بر همه شما.
جشن خورشیدت مبارک با بزم جانم ایران زیبا گل می نشانم بر تنت چون فرش دیبا بگشا به خنده رویت که بهار آرزویت برکشد اینک به سویت خوشه خوشه گل آتیش تو خیابون خبر از فردا داره خبر از روزای خوب از یه صبح بی غروب بکن آرزو که این عین نو خجسته باشه زنجیرای کهنه باشه سر